ای که مادر را به تحقیر راندی از خوان خویش، تو به دستی خویش کردی تعمیر زندان خویش. او تو را پس از خداوند بهترینی نعمت است، آخر نااحترامیش به هر کس ذلت است. ای که بازشتی به او حرف میزنی حرفم بدان، میکنی این عالم و آن عالمی خود را خزان. شعر اقبال شمع راه زندگی ما و توست، چون که گفتارش ز آیات و احادیث نکوست. مادرم ای مادرک خاکت شوم، خاکی اندوه دل پاکت شوم. چادرت از گریه تر شد، عمر تو با گریه سر شد. از دو چشمت خواب رفت و خنده های تو نظر شد. مادرم ای مادرک خاکت شوم، خاکی اندوه دل پاکت شوم.